تا سنسور مربوط به آب و حالا موقعی هستش که من میتونم توی اپ اینو تعریفش بکنم. خب به این ترتیب الان اینم ست شد که مشخصات چی میبینیم. قیمتش هم فکر کنم $24-25 من یه لیوان آبم حالا آوردم اینجا و این رو کمی خیس کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. در واقع یه برش بگنم و توی این مسیر اینجا قرار بدم. خب به این ترتیب من این رو دارم میبرم دیگه، آخرشه و ببینید که قطع شد و عرض کنم که یه چیزی هم اینجا گذاشتم که آب بریزه پایین، گرچه که این طرف هم شیر و باک گذاشتم که آب لوله کاملا تخلیه بشه. خب حالا قسمت پایین که کاملا آزاد شد، قسمت بالا خوشبختانه بریده شد و ما میتونیم کاملا این لوله رو در بیاریم و بله به این ترتیب الان این لوله آزاد شد و میریم برای مرحله بعد. حالا یه تیکه لوله لازم داریم که در واقع به این اندازه من علامت کردم که بتونیم این دوتا رو به هم دیگه وصل بکنیم. این میره به سمت بالا و شیرم که میره به سمت پایین در واقع به این شکل قرار خواهد گرفت. خب اینم ببرم. خب برای بریدنم که به این ترتیب من میتونم این رو ببرم و این تیکه لوله آزاد شد. حالا موقعی که به راحتی میتونیم جا بزنیم. این شیر جهت نداره و این علامت کوسه فلش نیستش، در واقع برند این در واقع تولید کننده این شیره که اون نوشته شارک و اینی که یه وقت گمراه نشه. به همین ترتیب من باید حواسم باشه که این رو طوری جا بزنم که دستگیرش در واقع راحت باز و بسته بشه. خب ببینید که این به راحتی، چون من قشنگ سنباده زدم و لب این خوب تیز شده، به راحتی اینجا قرار میگیره و حالا باید با احتیاط این رو من در واقع بخوام درش بیارم و صاف فرو بکنم. اگرم گیر کردم میتونم از این وسیله استفاده بکنم. به این ترتیب که میبینید این رو در واقع یک کمی فشار بدید این به سمت بالا در. خب من اینو خوب فشار دادم و این قابل چرخش هم هست، نگران نباشید. از اون پایین حواسم باید باشه که زیاد فشار ندم. دو دستی این کارو کردم که فشار به پایین نیاد و الان ببینید به راحتی این شیر باک بسته میشه. میتونم یکم هم جهتش بچرخونم. حالا مرحله بعدی اینه که من در واقع این قسمت دومو بخوام جا بزنم. این هستش که من الان میدم میره بالا و بعد از اینکه اینو جا دادم از بالا اینو میکشم و به این فشار میدم و میارم پایین. الان ببینید اینقدر میاد پایین و کاملا اینها درگیر میشن. الان من این لوله وارد کردم و بردمش به سمت بالا. این جا داره حالا تا اینقدر بیاد پایین. اینم که به این فشار دادم الان وصله. کافی این دوتا رو به هم وصل بکنم و اینو بخوام بیارم یکم پایین که اومد پایین. خب در مرحله پایانی آب و باز کردم و هیچ اثری از نشتی من اینجا نمیبینم. خشک و تمام اتصالات کامل بالاشم چک کردم خشکه و به این راحتی الان من میتونم آبو ببندم و باز کنم بدون اینکه مشکلی پیش بیاد و خیلی پروژه قشنگی شد. الان که آب بازه و ببینیم که من کامل آبو وقتی هم که آبو میبندیم فشار تو لوله خیلی میره بالاتر اتفاقا. خب همه این کارا رو کردیم که ما بتونیم از اینجا استفاده کنیم برای این که اجازه بدین اونم ببندم و مرحله بعد این اتصال رو به شیر اصلی دوباره من وصل کردم. این سیم رو در آوردم سنباده زدم دوباره بستم که اتصال به این برقرار شه. در نتیجه این اتصالات رو رد میکنه. اینایی که
ممکنه که اتصالاتش خوب نباشه رد میکنه و مستقیم وصل کردم به لوله اصلی. یعنی الان ارتما کاملا از بالا تا پایین اینجا وصل شد و اینم که به این ترتیب که میبینید وقتی که سنسورها فعال بشن این به این ترتیب شروع میکنه به بستن شیر و الان شیر اصلی خونه رو بست، آب قطع شد و دوباره میتونیم با اپمون فرمان بدیم و شیر رو به این ترتیب باز بکنیم. بله این در واقع این پروژه بود که آداپتورش به برق وصله و تنظیم توی وای فای تو ویدیوهای قبلی توضیح دادم و الان این پروژه ما به این ترتیب انجام شد. میخوام حالا تستش کنم. من یک کمی آب خیلی هم کم توی این ظرف ریختم و میخوام این ظرف رو بگارم زیر سنسور. یکی از سنسورها که اتفاقا همینجا در زیر زمین گذاشتم، هم کنار این سینک هستش، هم کنار ماشین لباسشویی هستش و اینجا خوب احتمالش خیلی بیشتره. میخوام این رو در واقع به اصطلاح تریگش کنم ببینم چی میشه. الان ببینید به محض اینکه چی شد این فعال شد، سیگنال داد و شروع کرد به بستن شیر. حالا هر کدوم از سنسورهای دیگه هم فعال بشه به همین ترتیب شیر رو خواهد بست. بله خب امیدوارم این پروژه لذت برده باشید. من خودم که خیلی حال کردم. شیر رو واکنم تا گندش در نمیاد. شاد باشید تا ویدیو بعدی.